سلام دوستان، امید هستم. یه موضوع خیلی کوتاه خدمت شما عرض میکنم. بعضی از دوستان با ارسال ایمیل و یا کامنت هایی که میذارن درخواست ساخت ویدیو با موضوعهای خاصی دارن که خدمت این دوستان عرض میکنم ما اکثر این ویدیوها رو میسازیم و در یوتیوب هم آپلود میکنیم، اما بعضی از این ویدیوها به دلیل مقررات یوتیوب امکان پخشش در یوتیوب نیست و یا ما مجبور میشیم که قسمت های از این ویدیو رو کات بکنیم که معمولا ماهیت این ویدیو رو از بین میبره. برای مثال ویدیویی با نام آیا ایزنهاور با فرازمنی ملاقات کرد، این ویدیو 12 دقیقه و 30 ثانیه بود که ما فقط تونستیم 2 دقیقه و 30 ثانیه از اون رو پخش کنیم، یعنی 10 دقیقه از اون کات شد. خب این ویدیوها رو که ما نمیتونیم در یوتیوب پخش کنیم، شما میتونید در وبسایت ما به صورت کامل و رایگان مشاهده کنید. خب دو ویدیو کوتاه رو برای الان آماده کردم که اولش مربوط میشه به ردپای شیطان که در کلیسای بزرگ شهر مونیخ آلمان هست. با هم ببینید. کلمه آلمانی و به معنای ردپای شیطان است که در کلیسای جامع شهر مونیخ در کشور آلمان قرار دارد. این کلیسا که متعلق به قرن 15 میلادی است، امروز محل سکونت اسقف اعظم مونیخ است. این کلیسا در طول 20 سال بین سالهای 1468 تا 1488 توسط معمار مطرح آن دوران ساخته شده است. یکی از عجیب‌ترین جاذبه‌های این کلیسا جای پای عجیب و غریبی است که بر ردپای شیطان شهرت دارد. طبق برخی از افسانه‌های محلی در هنگام ساخت این کلیسا با مشکل کمبود بودجه مواجه می‌شوند. معمار بنا برای به پایان رساندن ساخت آن با شیطان معامله‌ای می‌کند و کار ساخت این کلیسا را به پایان می‌رساند. شیطان از معمار کلیسا می‌خواهد که هیچ پنجره‌ای در دیوارهای کلیسا نسازد تا نور نتواند راهی به داخل آن پیدا کند. پس از پایان ساخت کلیسا دوباره سر و کله شیطان پیدا می‌شود تا ببیند که معمار به قول خود عمل کرده است یا نه. شیطان متوجه می‌شود که چند پنجره در دیوارها وجود دارد. به همین دلیل با عصبانیت جای پای خود را بر روی کف کلیسا حک می‌کند. این ردپای سیاه امروزه به عنوان یکی از جاذبه‌های گردشگری شهر مونیخ شناخته می‌شود. موضوع بعدی در مورد کشف اسکلت یک پنگوان عظیم‌الجثه در نیوزلند هست که قدیم پنگوان تقریباً هم اندازه یک انسان امروزی است. با هم ببینیم. بقایای پنگوئنی عظیم‌الجثه در نیوزلند پیدا شده که به گفته پژوهشگران هم اندازه یک انسان امروزی است. استخوان‌های فسیل شده که دانشمندان پیدا کردند متعلق به حیوانی است که گفته می‌شود قدش حدود 160 سانتی متر و وزنش تقریباً 80 کیلوگرم بوده است. این حیوان بین 56 تا 66 میلیون سال پیش زندگی می‌کرده است. این موجود که موزه کانتربری نیوزلند آن را پنگوئن غول‌پیکر نامیده به فهرست حیوانات عظیم‌الجثه اضافه می‌شود که بومی نیوزلند زلم بودند و منقرض شدند. دوستی عزیزی به نام سهیل خواسته بودن که ویدیویی در مورد کتابخانه مخفی واتیکان بسازیم. خدمت سهیل عزیز عرض میکنم که ما این ویدیو رو ساختیم. این ویدیو در 3 قسمت بود، از کتابخانه مخفی شروع میشد و در مورد راز سوم لوسیا بود و می اومد به کتاب گمشده خنوخ که ما از این 3 بخش فقط تونستیم کتاب گمشده خنوخ رو در یوتیوب پخش کنیم. خب یه موضوع اضافه کردیم. موضوع بعدی در مورد دریاچه‌ای است در شمال افریقا به نام نترون. آب این دریاچه طوری هستش که وقتی موجودات زنده آب این دریاچه رو می‌نوشن می‌میرن و کم کم تبدیل به مومیایی میشن. دریاچه ناترون یک دریاچه نمکی و قلیایی است که در استان آرشا و در شمال تانزانیا واقع شده است. آب‌های این دریاچه یکی از غیرقابل سکونت ترین نقاط روی کره زمین هستند. دلیل قرمزی آب این دریاچه موجودات زنده و جلبک‌های علاقه‌مند به نمکی هستند که در آب این دریاچه زندگی می‌کنند. آتشفشان اولدرنیا در نزدیکی این دریاچه واقع شده است. این آتشفشان متفاوت با سایر آتشفشان‌های دیگر فوران می‌کند. خاکستر تیره رنگ این آتشفشان مانند آب از آن خارج می‌شود و در طی زمان خاکستر این آتشفشان وارد آب دریاچه شده است. دلیل تغییرات دریاچه ناترون همین فعالیت‌های آتشفشانی و ورود آنها به آب دریاچه است. همانطور که گفته شد امکان زیست در کنار دریاچه ناترون بسیار کم است و بسیاری از پرندگان و حیوانات هم به خاطر قلیایی بودن شدید و درجه حرارت آب می‌میرند. ولی با این حال غلظت بالای نمک آب این دریاچه و همچنین خاکسترهای موجود و کربنات سدیم باعث می‌شود بدن این حیوانات به راحتی تجزیه نشوند و شبیه به مجسمه‌های مومیایی شده بشوند. سازی به نام مائده درخواست کرده بودن که ویدیوی در مورد بلاد دراکولا بسازیم. ما این ویدیو رو هم مشابهش رو ساختیم.
که باز هم در یوتیوب نیست، میتونید در وبسایت ما نگاه کنید. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگر هنوز ما رو سابسکرایب نکردید، برای دریافت ویدیوهای بعدی حتما برای دکمه سابسکرایب بکشید.